امروز آمدیم امون رقمی که شما پیام کرده بودین به چهارراهی شهید. باز از همون خاطر دیگه این چهارراهی را به نام چهارراهی شهید دیبوری گفتن. ماشتک بودم نام پدر مادرم سلمان. شما شاید باشین، من دانه کدو را میبرم باز برازی بولانی میارم. جناب سید محمود شاه و جناب سید مسعود شاه پسران مرحوم مبرور جناب سید منصور شاه صاحب است. به نام خداوند یکتا و مهربان، وطندارای عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و عزیزای ما که در چینل یوتیوب و تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنید. سلام و وقت همه شما بخیر باشه. باز هم من حفیظ امیری و امی کامرا و امیر رشاد جان آمدین در یک بخش دیگه از کابل. میخواییم که برای شما از این یک گزارش داشته باشیم. هرچند که این روزها دلکای زیادی از مردم ما گرفته است. یگانه دلیلش مسئله پول و پیسه است که اقتصاد ضعیف شده، یک ذره ناراحت هستیم. اما همیشه دعا بکنیم خداوند بینا از همه چیز میبینه. امروز تیر میشه ولی یک روز میرسه که همون رقم که در دل ما میگرده همون رقم باید زندگی بکنیم. انشالله که میشه بخیر، تشویش نکنیم. به هر صورتش هر قدر تشکری بکنم از شما هنوزم کم است. کسایی که پیام کردن نقاط مختلف شهر کابل گفتن که برای ما از گزارش آماده بساز، ما بردان گزارش آماده میسازم، اما بار خطایی نکنین، حوصله داشته باشین. اگر قارم کردین قار شما بالای دیده. خب ما امروز آمدیم امون رقمی که شما پیام کرده بودین به چهارراهی شهید. شاید فکر بکنین که چهارراهی شهید خب ما طرف سرک میدان هوایی هم داره. چهارراهی شهید هنگرا یعنی دو چهارراهی شهید داریم. شاید بیشتر از این هم باشه خب همین دو تای زیاد نامدار هست. یکی چهارراهی شهید هنگرا که به طرف خواجه بغرا هست، سرک خواجه بغرا که رفته، یک سرک میدان هوایی، باز دیگه طرف سلیم کاران، دیگه طرف سرای شمالی. 4 سرک دو چهارراهی رفته و این چهارراهی را که میبینین این چهارراهی شهیده که طرف سرای غزنی میگن است. این سرکش رفته به طرف پل سرخ که شما دیدین. در این دو طرفه سرک دکان‌ها هست، بلند منزل‌ها هست، سرک صاف ستره پاک مقبول زیبا همه چیز است. و در این سم مسجد جامع شریف سید مقصود شاه هم است و سرکی که رفته به طرف سرای غزنی. ورک شاپا مستری های عزیز ما که در اینجا مصروف کاربار هستند، دمی سرک بوری تا به پیش دارالمعلمین سید جمال الدین که در او قسمت است که ما گزارش داشتیم برای شما. اما دو سرک دیگه مانده که باید برای شما بگویم. اون سرک که میبینین اون سرک رفته به طرف چهارراهی دهبوری و این سرک دیگه هم کی طرف رفته که سرک هم هست که دیگه سرک رفته. این سرک به طرف کجا میره؟ به طرف دشت برچی گلایی دواخانه. از همین سرک مسیر رفته. اما یگانه سوال که پیش ما پیدا شده در این گزارش او چی است؟ ما شما همیشه از چهارراهی شهید از این منطقه تیر شده ایم، اما ای که این چهارراهی چرا به نام شهید مسمی است یک راز داره. بیاییم که برای ما این رازش امروز بر شما میگم که چی راز داره. صحیح است؟ بیاییم که بریم. این سرک مستقیم به چهارراهی دهبوری وصل شده. ما در فروشی از این سرک اگر فرصت بود تو طرف هم خواهد رفتیم. من بر شما گفتم که یک راز است چرا امی چهارراهی شهید به نام چهارراهی شهید میگن. اینجا که میبینین اینجا یک قبر است به این شکل. 4 طرفش هم بازسازی کردن، کاشیکاری کردن و بسیاری از مردمایی که در اینجا هستن میگن که به خاطر اینمی شخص که شهید شده، ای که چوخ شهید شده، در کجا شهید شده، کی است، ما معلومات ندارم. یک نفر در 4 بغل پیدا خواهد کردیم که در موردش پرسان بکنیم که این شخص کی است که اینجا دفن است که برای ما معلومات بده. صحیح است؟
خب اول بخوانیم که این نام از این چی است رئیس؟ نام از این متوفا چی است؟ آرامگاه مرحوم حاجی عبداللطیف عزیززاده. نامش هم عبداللطیف عزیززاده بوده. بیادر خوب هستی؟ میشه یک دقیقه بیایی در پولیم مزاحمت نشیم. جور هستی؟ جانک جور هستی؟ بخیر هستی؟ این در پول یک مستا شده می هفته‌و که تصویر اردی ما خوب بیه. نام چی هست؟ این جانب غلام عباس رحیمی از ولایت غزنی باشنده کابل. قربانت سلامت بخیر باشیم. باشنده غزنی هم هستی. در غزنی هم بسیار شخصای پاک اونجا دفن است. بله بله. همینطور هستی؟ بله از جمله زیارت‌های نامدارش چی است؟ دیگه ما خودم نرفتیم خواهد اونجا منطقه هستم. همین یک زیارت است که خوب نام داره در غزنی. خوب یک زیارت است. کمی لحظه نامش فراموشم شد. خب به هر یادم هست یادم رفته. ما این لحظه یادم هم رفته. ما هم قصر سودای زندگی داریم دیگه چی کنیم؟ کجا یادم ما میمونه؟ چی یادم ما میمونه که زیارت با نه؟ چای صبح نان میخوریم چاش یادم ما نمیمونه چی خورد. خیلی ببینید اینا طرف. خب به هر صورت خانه کجاست؟ از ما خانه چارقلعه چردی. خب در اینجا زندگی میکنیم. فعلا همینجا هستیم. یک دکاندارای سابقه هستیم. تقریبا اگه 18 سال میشه که اینجا هستیم. دکانداری چی میکردید؟ دکانداری تلفروشی و خشکشویی. تلفروشی و خشکشویی. بله بله. اینمی آدم عبداللطیف اینی متوفا بگویم. همون مسئله عامیانه گفتم که باز من ملامت نشم. مرحوم حاجی صاحب عبداللطیف عزیززاده. اینمی شخص کی بوده در موردش معلومات داری؟ این شخص معلومات ندارم. خب ما از وقتی که اینجا آمدیم این شخص اینجا شهید شده بود. باز اینجا دفنش کردن. سابقه بله ها. و شما پسر یادم چقدر وقت؟ مثلا تقریبا ما که 17 سال میشه که 17 سال شهیدی زیر اینجا دیدیم که ما خودم از چشم دید خود. دیگه شما پسر قبرستانی یاد کردید. قبرستانی در او بغل است. قبرستانی از چاردی از مردمای چاردی است و غیر از چاردی جنازه خود دیگه مردم دفن نمیتونن. بله. فقط این از کدام زمان گفتی؟ ما تقریبا شهیدی از وقتی که دوران نجیب است دیگه. ما خودم 18 سال شنیدی که گفتن. شنیدیم با خود مردما که گفتن دیگه. ما در این منطقه شهید شده. در این منطقه شهید شده و اینجا دفنش کردن. باز از همون خاطر دیگه این چاره‌ای را به نام چاره‌ای شهید دیبوری گفتن. اونجا از چوک دیبوری اینا ماندن به نام چاره‌ای شهید دیبوری. شهید دیبوری میشه. یا طرف یکم تا تکثیر میگه که طرف چاره‌ای شهید باز چی میگه؟ چاره‌ای شهید انگارا یا چاره‌ای شهید سر غزنی؟ نه چاره‌ای شهید خود جواب است. بله ها. یکی چاره‌ای شهید دیبوری است، یکی چاره‌ای شهید انگارا است، یکی چاره‌ای شهید شارنو است، یکی چاره‌ای شهید استاد مزاری است. چاره‌ای شهید بسیار چاره‌ای شهید زیاف است. چیزی که ما زیاف شهید دادیم چیزی که ما زیاف شهید دادیم در افغانستان شهید دادیم و هر چاره‌ای به نامش شده. بیا خیر قربان. اینجا دو شهید است. یک شهید اینجا است، یک شهید اونجا است که او را برنامه‌ریزی کرده یا این برنامه‌ریزی کرده. دیگه نمیشه معلومات ندارم. اینجا دو دانه شهید است. شهید دیگه مسئول کدام طرف است؟ او همین طرف مسجد است. خود طرف مسجد. اونجا هم شما را خواد بردیم. امروز همین گپ پیدا خواد کردیم که چرا چاره‌ای شهید میگن اینجا حتما کدام گپی هست؟ گپی است بله ها. یا به نام اینمی مرحوم که اینجا دفن است یا به نام عزیز یا به نام از او. دیگه تشکر. قربان. بسیار تشکر. وقت نمیگیریم. قربان. خدا شما تشکر از همکاری. بخیر باشید. سلامت باشید. خب اینجا به نظر من که در این هم گپای هست. این مرحوم که اینجا دفن است گفته میشه که این از دوران حکومت دکتر صاحب نجیب اینجا است قبر این متوفا. اما تا هنوزم کسی منتها زیاد کوشش کردیم کسی را پیدا بکنیم. از سابقا میگن کسی نمانده. چی کنیم؟ ما شما تو بریم چکر زده طرف سرک که به طرف دشت برچی میره. دمو سرک بریم. اما شما یک چند تصویر
خب آمدیم بخیر به طرف سرک که به طرف گولایی دواخانه و دشت برچی مسیر رفته. یک خوشخبری براتان بدم که این سرک هم تازه قیر شده. سرکی که از چهارراه شهید به طرف گولایی دواخانه میره تازه قیر شده، برای مردم زیاد سهولت ایجاد کرده. خدا کنه که در قسمت همین نگه داشتش ما شما کوشا باشیم و در پهلوش موترایی که وزن زیاد بلند دارن. حالا سراچه و کرولا و اینا خود عادی است، مشکل نداره وزنش. یگان میلی بس هم که طرف رفت قدر مشکل نیست، اما بازگپ دیگه ای است که وقتی موترای کلان میان توناژشان بلند میباشه با سرک اونمونا چی میگن خراب میکنن. خدا کنه که در این قسمت توجه شود. ثابت توناژ بلند اما وزنش میدیدن که چقدر از کم از زیاد از مطابق با او باز در سرک اجازه میدادن. بخصوص در سرک کابل پروان که همین مشکلات بود که چقدر به زودی سرک از بین بود او وقت. اما خب بر صورت بیاییم در پیاده رو بریم. سلام، چطور هستی؟ خوب است. دارن که جور؟ خیلی چی شد؟ او در آوازت یک رقم غور است که بخید چی میگه؟ یک رقم تانگ وارم تو صدای بسیار غور. خیرت باشه، بیدار خواب هستی؟ چی رقم؟ نه والا ما خاکبات است از او خاطر. خاکبات شده از او خاطر؟ چی خب یک هواک از شمال است یک ذره خمود تا یکم ذره خاک و گرد داره خیره دیگه. نام چیست؟ الماس خان. الماس خان چی کار بار؟ والا ما بود پالشی میکنم ما. بود پالشی میکنم؟ الماس چقدر قیمتی است؟ ایره میفهمی؟ ماشتک بودم نام پدر مادرم سر مانده. اوه نام پدر مادرت مانده؟ بیادر داری؟ دارم. چند تا؟ 2 دانه. نامایشان چیه؟ نام یک تا شباس است، نام یک تا سنگر. در کجا زندگی میکنی؟ ما دیگه در کوچه قلعه واحد. کوچه قلعه واحد. اصل جایتان از کجا؟ از شمالی. از کجای شمالی؟ صادقی پاچا. صادقی پاچا؟ بله. همی یک کس به نام غندل نام داشت. قومی ماست. قومی ماست. قومایتان هست؟ چرا همی لهجه خودت هم غندل مشهور به غندل بود، نامش دیگه چیز بود، بچه بسیار دلپاک بود، مشناسیش؟ حالا کجاست هم؟ حالا دیگه یک ماه وارو بندی بود، پس ایلاش کردن خانه شان کوتل است. بندی بود؟ چرا بندی بود؟ هیچ که اندیواله خود گشته عملی گفته گرفتنش، گفته 4 سودا میکنه. این همو چی میگن؟ تومت و ناق دیگه؟ تومت و ناق. تومت هم که آدم برای چی رقم یک جای بند بانی و زیاد جگر آدم خون میشه نه؟ والا همین تومت چی رقم چقدر چیز بد است؟ خیلی یک چیز بد است ماما، خیلی بد است تومت. نموجه گفت هرچی گفت ما نیستیم تادم، طالبا گفت قبول ندارم، دیوار شو شما کجا مپرای. خبر گرفتنش رفتی؟ خبر گرفتنش نرفتی؟ رفتم یک چند کرده. از ولایت پل چرخی بردیست خیلی کوشش کردیم ایلای جادن. یک ماه حالا برآمده خانه است دیگه؟ دیگه حالا یک ذره در برق دادن شکلی فشام کم چیز شده. این در برق دادن؟ در برق. جرم از این خوبه داره که کلان نبودی چرا دیگه؟ خب دیگه قسم تو دور و دراز نشه بیا به هر صورت. حالا خوب است؟ والا خوب است. روز چقدر کار میکنی خود؟ من روز 1-2 ساعت 2 ساعت میشه. مکتب هم می؟ مکتب والا همی کار بار نمیمانه. بیا خدا مهربان است، مگم ماهی در و خضا بگیرید تازه است. صحیح است؟ صحیح است. فهمیدی؟ میشه. خدا مهربان است. قربان است. خوش باشی. بخیر باشی. کمک خود سر حال بگی. با شیمه بگی. صحیح است؟ صحیح است. تشکر. آقای صاحب سلام، جور هستی؟ بیا که خیدمی بیرو یک دقیقه قصه کنیم که
دکان مزاحمت به کاروبارتان هم نشه. سلام، بخیر هستی؟ جانک جور است. آقای صاحب جور هستی؟ بخیر هستی؟ مهربانی. آقای صاحب داخل دکان گپ نزدیم که به خاطر از اینکه گفتیم اونجا کار نداشته باشه. چطور هستی آقای صاحب؟ خوب هستم، شکر هستم. صحتمند هستی؟ فامیل، دوستا، رفیقا، کلی خوب است؟ فضل خدا خوب است، کلی شکر. بخیر باشید. یگانه دکانه که از سابقه مونده فکر میکنم از خود است. از خود است. دیگه کلی دکان ها نو است. هم نو است، هم کنه هم داریم، کم زیاد هست. همین کلگی از اقتصاد ضعیف میناله، چطور که دکان خودت مانده؟ نه خب کلگی با نیت قلب میچله دیگه. انشالله کلگی خوب است که از زندگی نناله، از خود بناله. بشک. فایده کم بگیره میچله. حالا کلگی میگه چیز نمانده، ما هم سرمایه هم سودا کردیم، مگم شکر خدا که این دکان خودت خود مانده است. انشالله پناه به خدا. بشک بخیر باشین. آقای صاحب چند سال از دمی چاره شهید زندگی میکنید؟ ما در اینجا در حدود 14-15 سال هست که هستم اینجا. 14-15 سال. امروز ما زیاد از این چاره تیر میشدیم. باز خواستم گفتم در گزارش همین پیدا بکنیم که میجره چرا چاره شهید میگن. باز یک قبر در اونجا بود، یک کس را پیدا کردیم، یک چند کلمه در مورد صحبت کرد. گفت همه میفهم که از دوران حکومت دکتر صاحب نجیب مانده. فقط پرسان کردیم گفتن همینجا شهید شده، باز اینجا دفنش کردن. باز به خاطر نام چاره‌ای رم چاره‌ای شهید ماندن. گفتم باشیدم از خود پرسان. ما که وقتی که آمدیم یک قبر بود خاکی بود اول. باز اینجا عبداللطیف عزیزی نامش هست، ما هم نامش از یک آدم پرسان کردیم. باز یک قبر نیست، چند تا قبر امروز یک جای مستجم شده که 5 در 3 یعنی برایش هست. یک قبر خود نمیشه، 4-5 تا دیگه امروز یک جای است. باز یک نفر آمده میره کاشی گرفت. ما یگان وقت برش دعا میکنیم دوستای خدا هر جای خواست. ما درباره از چیز گفتن نمیتونیم. اگه شهید میگن که اصلا محل منطقه میگه شهید است دیگه. ما رو با شهیدیش هم اعتقاد داریم، هم احترام داریم دیگه. بشک. اونجا یک قبر دیگه هم بود. من پیشتر هم میخواستم صحبت بکنم اما فراموشم شد. اما در مورد اوش هم نمیدانم. فقط یک شما خواندیم که به نام عبداللطیف عزیزاده نام داشت. یک قبر دیگه هم اونجا بود. اما تو بود نه؟ شما تصویرها را دیدین؟ اونمو قبر چند تا قبر اونجا یک جای است. کدی عبداللطیف عزیزی سایه چند تا دیگه هم است. اونجا کدیش است. دیدی قبر سنگکا بالا است، حتما قبر است. دیگه ما خودم از این مال بوده باشه اصلی من نیست که من از اصلیت ازی، از پدر ازی، پدر کلان ازی برای تو معلومات میدم. اگر من میبودم اصلیت باز میگفتم پدرش فلانی سر از این چیز شهید شده، این وقت سال شده، پشتش چطور است، قومش چطور است. گفتن نمیتونیم بریم، ما نمیتونیم. بخیر باشه. بیا خیر. همه قشم کفایت میکنن. انا قلم میخوام که بفهمیم که اینجا یک شهید بوده و با این خاطر نام چاره شهید ماندن. همیشه هم کفایت میکنن. از این منطقه چی به یادت است؟ اینی بلند منزلا و ساختمان ها دوستایی که بیرون از افغانستان هستن گفتن ببینیم که چه تغییرات آمده، تصویر می داشته باشیم برشان. اینجا سابق چی بود؟ زمین بود؟ بلند منزلا بود؟ نبود؟ یا حالا جور شده؟ این در سال 61-62 ما در مکتب لیسه رحمان بابا بودم، صنف 10 و 11 بودم. اینجا یک خانه گلی بود، در اون نوش یک دانه چی بود، نانوایی بود دیگه، یک منزل بود. حالا اساس مردم بر روی تکنولوژی پیش میره، انشالله اساس آباد میشه، وطن آجور میشه، حالا بخیر زیادتر جور میشه، خوبتر جور میشه. پناه بخیر. یعنی آبادی شده نسبت به سابق؟ از سابق دا زیاد شده آبادی. سرک هم دیدم خیر شده. سرک که شده دوره دومش از خیر میشه حتما دیگه. پیشرفت میکنیم که خیر شده میره سرک های مانه. بدون شک خالی رسایی اگر نگاه کنیم نگاه میکنه اوراوش برآمدگیش ان خودش نگاه اوراوی سرک جور کرده تو یا نکرد؟ جور کرده اوراوش خوب است. مگان وقت میگم من اوراوی سرک که جور نکنن بازو که بیاید استاد میمونه، وقت استاد مون سرک اون جمپ میکنه باز آخر چقر میشه خار میشه. و در پاریش موتورایی که وزن زیاد دارن نگان موتورا چریکی میره نه سوسو ما وقت شب اون دیگه وظیفه خود ترافیک است نمونه. گفتم یعنی اون موتورایی که میره اونم باید جلوش گرفته شود که اگر با سرک خراب میشه. بسیار تشکر آقای صاحب. مواد تعمیراتی همینجا سودا میکنه، خدا کنه که روز روزگار هم صحیح. نام آیشه شمس‌الدین است، باشنده چهارخلای چردی، نوع 6 کابل. بسیار تشکر. بیاییم که بریم کمه پیشتر. به اینجا پیاز نش پیاز پاک میکنن. چه یک ترکاری فروشی به خدا. چقدر مقبول، مدرن. اما
اون طرف باشه که مزاحم از اون نشیم که اونجا سودا میکنن همراهی که سلام کاکا خوب هستی؟ جانک جور است؟ کاکایم خوب هستی؟ خیرتی است؟ خوب است الا پیاز پوست کردن نش پیاز آسان است یا سخت؟ سخته. سخته؟ آه. باز من میگم آسانه. نه کارم آسان است دیگه. امی زندگی قسمی است که هر قدر که زندگی رو آدم سخت بگیره باز اونما قدر سخت میشه. هر کارم که امی آدم هر قدر سخت بگیره سخت میشه. امی آسان بگیره آسان میشه. اما تو نیست؟ هموت بخیر باشیم. فکر میکنم که دمی سوپرمارکت بگویم نه فروشگاه ترکاری فروشی دیگه بگویم. بنابراین خدا بسیار مدرن است. همینجا خود کار میکنی. ماشو خوب میتونه. خوبه بعد نیه روز یک بشه صف میگیری. وظیفه خود دیگه فقط ترکاری پاکدن است. همین ترکاری را پاک کنی بعد از او باز رخصت هستی؟ نه تا هستم تا 6 بجه فجر است. یعنی که این 7 بجه صبح میایی دیگه. 7 بجه صبح که بیایی تا 4 بجه دیگر هم مثل 80 کاری حکومتی باره 8 تا 4 چطور؟ همون رقم است؟ آره. باز این دست دیگه تا که دستکش باشه که باز یک رقم چی میکنه دستاره؟ دستکش میکنه. دستکای تا باز میبره ایخو مواد داره نه؟ یک رقم او میکنه. نیش پیاز کجا هستی؟ از کجا میارنی؟ بچه ما از کجا؟ نمیفهمی؟ نه قربان. مولی سرخه کام از نیش پیاز هم هست. حتما اولادارم هستی. چند تا گرد؟ یک دو تا دارم. 2 تا؟ من گفتم یک 7-8 تا باشه نظر به سنستان. یا وقت 7-8 تا نیست؟ نه وقت نیست. و خیر باشی. بسیار تشکر قربان. خب ما میذاره ترکاری پاک نکنیم. مگم بسیار سخت است. اگر شروع کنیم دیگه مجبور بازیجا بشیریم تا آخر. گزارش میمونه به او خاطر. اونو بیادر صدا میکنم میگم این گزارش چی وقت میمونه. باش که حالا برای مشتری و مصرف هستن. بیایم کمی. به سک یکی دل آدم تازه میشه در اینجا. سیب دارن، کدو دارن، انار دارن، کیله دارن، کچالو دارن، بانجان رومی خوب فریمان دارن. اینجا رو ببینیم. اما گپی است که باز مشتری داره نداره. آنجا من میگم هر چی است دارن از کلش. اما ای که اصل گپ چیست اینی اصل آدم. سلام چطور هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت. که جور است؟ سلام علیکم. یک رقم نام خدا دمگیری گرفت هستین که دستتان نمیرسه. والا بند هستم از خاطر ببخشید. خوب هستین مشتری ها هست؟ شکر است. شکر ما از همین خاطر میگم دستتان نمیرسه که یعنی مشتری هست. مشتری هست. مرغه که تازه کشتی؟ بله. حالا مون بیچاره را ماگم بگی. باش که جان خود آزاد بیتم. نه من میگم که یعنی همین جان کندن بسیار سخته. دمور شخ ماگم بگی که تا جان یه خو برامو آفریدن دیگه. خدای تعالی که نه صحیح است که آفریده. یا نمیگم همون بیچاره را ما کم بگی که تو سم صحیح همون نفسش برای ما کم بگیری باز مخ که آزاد بانه مخ باز گوش شیرین نه. یعنی می ترکاری فروشی از خود است. بله. چی بگه میره دو فروشگاه ترکاری چه رقم؟ یک دکانه خوردی عادی. خدا خوب چی میگن اما مسئله شکست نفسی کل چیز هست. مسئله قیمت فروشی خو نیست. نه اون نیست. یخی دل کلگی جمع مشتری ها راضی است. چاره ایش فکر نکنم از این که تو مقبول دیگه باشه. نه مقبول نیست. شما مقبول است خود. یک دکانه هست دیگه روزگذران است. قربانت. دیگه مرغه که کارش یک طرفه که ما رفتم. بخیر باشه. نام خدا چند نفر در اینجا کار میکنن؟ چند نفر کار میکنین در اینجا؟ 3 نفر. جور هستی؟ بخیر هستی؟ ایلالای ما چی خریده؟ ما یعنی چی خریدم؟ گوشت خریدم، بانجان خریدم. گوشت خریدی، بانجان خریدی، دیگه چی خریدی؟ ترکاری. صحیح دیگه؟ دیگه. دیگه چی بخری؟ دیگه نمید خریدم. گوشت خریدی، بانجان خریدی. با حسای که 500 یاره. جوانمرگی یک تکه پیسه است. اون موقع پیسه که تو داری من نصفش ندارم. ها؟ خدا زیاد بده ها؟
ای خدا زیاد بیده. چه خب لهجه شیرین داشت. به هر صورتش نموجه میگه زیاد کدو است. تو باشم کدو را پرسان کنم چند است. امی کدو نام خدا قدر زیاد است اینجا. از کجا میارین کدو را؟ کدو از مزار، از بلخ. کدوی مزار است؟ بله. فعلا در این بازار کدو از کجاست؟ این کدو مزاری است. میریم کل بازار کدوی مزاری است؟ این همه جنس که است. تولکی است دانه‌کی است؟ تولکی است. برای چی خوب است نه؟ بولانی کدویی برای کسایی که تکلیف معده داشته باشه میگه بسیار خوب است، نرم و ملایم است. اما تو راست نه؟ حالا جگا امروز بولانی پخته نمیکنه. کدو رو ما میتونیم تو پخته کرده بیار که اینجا بخوریم. بگی صحیح است. یک دانش خیبت شما شاید باشین، من یک دانه کدو را میبرم باز بر از این بولانی میارم. بعد تو زیاد بیاریم یک دو دانه دیگه خب باز ما خود ما رو بس. خود دو تا بولانی 30 روپیه 60 روپیه کدوی خورده میتونیم 50 روپیه. بخیر باشی. خدا نگهدار. خدا نگهدار. این خبره از اینا رو هم گرفتیم. این سرک است که به طرف سرای غزنی رفته. این مسجد هم که میبینین یکی از مسجدهای خیلی سابقه در چهارراهی شهید است به نام سید مقصود شاه. مسجد در اوایل به شکل خامه بود اما در چند سال اخیر این مسجد را شهید ساختن و دوباره بازسازیش کردن. چقدر مقبول. در این سمت ببینین این گلا را که در این گلدان شاندن از این طرف تا به دروازه ورودی مسجد چقدر یک نمای مقبول در اینجا و چشم میخوره یا معلوم میشه. بریم کم پیشتر میریم و گپی که اگه بتون این طرف از وا بریم میشه ساوند ما مشکل خلق نکنه. نمیشه. فکر میکنم که تازه اینجا چاکنا هستن یک چای جدید یا نو دیگه اینجا میکنن. بیاین خیمه شما بریم. کاشی هایی که در دیوار از این مسجد به کار رفته چقدر مقبول است. امی مسجد که مقبول نبود دیگه باز مزه نمیده، چون به خاطر از اینکه همه منطقه را مقبول میسازه، هم یک رقم آدم کش میکنه و ای که آدم بیاید در داخل مسجد یک چند قبر تلاوت بکنه، عبادت بکنه، یک دو رکعت نماز بخوره. لوحه مسجد در اینجاست. ما پیشتر نامش برای شما خواندم. مسجد جامع شریف سید مقصود شاه. اینجا چند گپ است. یک زیارتی هم که در اینجا است، او هم یک فکر میکنم دو برادرها هستند که این مسجد یک نامش همینجا نوشته کردن و این مسجد به نام مسجد سید مقصود شاه مسمى است. اونجا بسیار گپا داریم. سلام علیکم. سعد شما بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ شما خوب هستین؟ خودت خوب هستی؟ خیلی جوری؟ شما خوب هستین؟ شکر سلامت. مسئولیت دارین اینجا، خدا یک معرفی بکنین برام. پشتو یا فارسی؟ مشکل نیست، باشه مایک هم باشه، چی پشتو چی فارسی هر دوش هم میفهم، مشکل نیست. تشکر. زه مولوی محمد مبارز د پروان ولایت ما او د دې سید مقصود شاه جامع جومات خطیب او امام ما. نو سید مقصود شاه جامع جومات چې تقریبا یو 1500 کوره مقتدیان لري او په زمن کې دوه مدرسې لرو چې د مدرسه د وناسو او د ذکورو ده. مدرسه د وناسو کې یو 2500 شاګردان لرو او په خپل په زمن کې دلته نور درسي علاقې ورسره لرو. او بیا د سید مقصود شاه جامع جومات کې چې کومه مدرسه د ذکورو ده نو هغه هم یو 200 نفرو شاګردان ته رسي چې شل دیش کسې لیلیه لرو او د خلکو په همکارۍ او د خلکو په کومک باندې جوړه شوې ده. او دا ساحه مربوط د دیبوري ده
او دلته دوه زیارتونه لرو په څنګ کې چې د سید منصور شاه او سید مقصود شاه په نامه باندې ده بخیر باشین. زیارتونه دي. یعنی سر نام زیارت میایم، شما امام مسجد هستین. بسیار خوب. هر روز مردم نماز میتین، از این که گپ خوب دیگه است، کار خوبه؟ کار نیک است، کار عبادت است، عبادت خداوند است و منصب پیغمبری است که ما ایرا به جای آوردیم. به این مقام، به این منصب خود افتخار میکنیم نسبتاً به دیگه وظیفه و دیگه منصب ها. این منصب پیغمبری معتبرتر است. خیر باشید. بسیار تشکر. از خودم این مسجد چقدر وقت میشه در اینجا؟ مسجد خو سابقه که از تاریخ کلان داره، تقریبا 2.5 سال پیش اعمار شده و فعلا که کدام 3 منزل 3 طبقه مسجد است. تقریبا 7 سال میشه که نو اعمار شده، نو جور شدگی است و خود جای تاریخی است، سابقه مسجد است. همون رقمی که من اول گفتم که این مسجد در سالهای قبل به شکل خامه بود. بازی را بازسازی کردن. بازسازیش تقریبا 7 سال میشه که بازسازی شده. کمک همکاری مردم. کمک و همکاری همین ولس و همین مردم کلشان همکار شده. خیر ببینید. بخیر باشین. اگر امرای ما بیاین اینجا اصل یک کمک این طرفتر بیاییم که اگر تصویرش داشته باشیم. در اونجا نوشته است که آرامگاه های پسران مرحوم فردوس، مکانان چی است اونجا؟ از دور از دیگه آرامگاه فردوس، مکانان سیادت ما جناب سید محمود شاه و جناب سید مسعود شاه، پسران مرحوم مبرور جناب سید منصور شاه صاحب است. به تاریخ 12/81 ذوالقعده، ماه ذوالقعده که سال البته تعلق داره به هجری قمری، تقریبا که ما شمال در سال 1444 قرار داریم. دیگه ای در سالهای 12/81 ای وفات شدگی است، رحلت کرده. اینمی ساحه دیگه به نام اینمی 2 شهدا مرحوم که در اینجا قبرستانشان است و شهدا است، به اینمی چاره شهید و یا اینمی ساحه به اینمی نام مسمى است. خیلی ببینین گفتن اما وفات سید مسعود شاه صاحب معلوم نیست. که پدر هست و معلوم نیست. پدرشان معلوم. مسعود شاه پدر اینمی مقصود و مسعود است. مسعود و منصور است. مقصود منصور و مسعود. مسعود و منصور. منصور و مسعود. این دو شخص یا معلومات شما دارین که چیکاره بودن چی نبودن؟ مردم نیک است. خوج از اون نمایش معلوم میشه که مردم سعادت است. سلسله شان به پیغمبر علیه السلام میرسه. مردم سعادت مردم نیکی است و احترامشان به خاطر پیغمبر ما شما سر ما شما واجب است که قوم سعادت که کسی نسبت سعادت برازی میشه باید احترامشان ادا بسازه به خاطر احترام پیغمبری. امروز صاحب یک چیز دیگه هم است. این دو شخصی که در اینجا دفن هستن به خاطر از زمین چاره شهید مسما کردن؟ سابقه خو اینمی نام به نام چاره شهید یا مربوطات دهبوری حساب میشه. خو همی زیارت است، یک تا زیارت بالا هم داریم به اینمی خاطر اینمی زیارت ها که در پشت سر از یک قبرستان است، تقریبا در 2 جریب قبرستان است که تماما اینمی ساحه که سابق همیجا بود مرده های خود را در این قبرستان میاره. دیگه به اینمی خاطر مسما به چاره شهید شده. بخیر باشین. یعنی تنها به خاطر این دو شخص نیست که اینجا هست، بلکه پشت سرم قبرستانی بوده که اینجا چاره شهید میگن. یک کس دیگه به نام عبداللطیف اوجا یک شهید دیگه است بالای قبرستان، بالای چارایی دیگه. او هم درباره از او پورا معلومات کامل نداریم. بخیر باشین. گفتن که عین از دورانای دکتر صاحب حکومت دکتر صاحب نجیب موجود است. سابقه شهدای سابقه است. بخیر باشین. بسیار زیاد تشکر. تشکر. همکاری چای برای ما. بخیر باشین. تشکر. وقتتان نمیگیرم. مهربانی. بخیر باشین. خب این معلومات هم برای ما ملاصق مسجد کمینی از به نام سید مقصود شاه برای ما دادن معلومات. خب یک موضوعی را قصه کردن برای ما، اما قصهش بسیار دور و دراز است. بیاییم دیگه قصه را ما اینجا نکنیم. چطور؟ فرصت ما هم تمام است. ما در این گزارش فقط خواستم که چند بخش چاره شهید را بر شما به تصویر بکشم. شما زیاد آمدین به چاره شهید، چاره شهید دهبوری، اما
گپی است که بیایم خیلی شما یک چند تصویر ببینین. ما ببینم که اگر امکان داشت با چند بخش دیگه با یکی دو نفر دیگه صحبت خواد کردیم، اگر نه که نشد دیگه باز در یک گوشه چاره‌ای خداحافظی میکنیم. شما چند تصویر ببینین از اینجا. آهسته آهسته به ختم گزارش ویژه ما از چهارراهی شهید دهبوری رسیدیم. اما یک چیزی را که ما باید بگویم اویی است که در این روزها به مشکل زیاد برمیخوریم. از یک طرف محدودیت ها است، از طرف دیگه هم خیلی ناراحت میشم به دلیل از اینکه مردم ما کم حوصله شده و تا جای حقشان هم است. طرف برک شاپا رفتیم، مستری های عزیز ما همشان بی حوصله بودن، ما هم رویشان بوسیدیم پس آمدیم. طرف کرونا فروش های عزیز ما رفتیم که در چهارراهی شهید دهبوری که بیایی سرک که طرف دشت برچی رفته زیاد کرونا فروش های عزیز ما مصروف کار هستن و اینجا که ایستاده هستم و سرک روبرو که به طرف دهبوری میره، حالا خب کسایی که موتر فروشی میکنن هم یک چهارپکی طرف دارم، اونا خب بیخی دیگه میگن ما در این تصویر اصلا نباشیم. خب هر کس به دلایل مختلف مشکل خود داره در مقابل کامرا و در مقابل مایک. به هر صورت از یک طرف دچار مشکل، از طرف دیگه هم اونا حق به جانب هستن. به هر صورتش من نهایت کوشش میکنم که آدمای با حوصله رو بر شما پیدا بکنم. این هم بود گزارش ما از چهارراهی شهید دهبوری. تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل برای شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ماست.